سلام دوستان گرامی، باز هم امان احمدزی میزبان شما می باشد با یک تریننگ دیگه و یا یک تمرین دیگه کد لغو. دوستانی که خواهشمند پاس کردن کد لغو است، دوستا زودی که در آرزو را دست ندین، تکرارن کار کنین، انشالله یک چیز یاد میگیرین و به یاد داشته باشین چقدر تکرار کنین همه قدر آماده میشین دیگه. دوستا با عین زمان اذیت نبرین، لایک کنین، دیسلایک کنین، کامنت بتین، چیز اشتباه داشته می باشیم دربارش با ما کامنت ببانین، دیگه موتیویت میشیم، ما تشویق میشیم. ما البته در انتظار فیدبک شما هستم. خود دوستا در این قسمت شما میتونین که ویدیوها را همراه دوستایتان شیر کنین. پس فکر میکنم بس هم گپ زدن، بیا که آغاز کنیم به یک تریننگ جدید. La signalisation indique un rétrécissement. Par la droite, réponse A. Par la gauche, réponse B. J'indique immédiatement mon intention de changer de voie. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا زمانی که شما درایو میکنین همیشه متوجه تابلوها میباشین. در این تابلو شما متوجه شوین با وجودی که شما سرعتتان برتان لیمیت است، در بالایش بر شما راه را هم توضیح داده که از طرف راست سرک خرد می شود. پس اینمی را چی میگه؟ غیدخسیسمو. هر زمانی که سرک خرد می شود ایره غیدخسیسمو میگه. حالا میگه از طرف راست میشه و از طرف چپ. از طرف راست میشه. شما در جایی که در کامپیوتر ششتین و یا در پست درایوینگ ششتین میبینین از طرف راست سرک خورد میشه. در جز دوم سوال گفته شده j'indique immédiatement mon attention de changement de voie. ما عاجل یک متوجه خدا و یا متوجه خدا به ازی میگذارم که مسیر خود تغییر بدم. پس شما اشاره تان میزنین و مسیرتان باز تغییر میدین. جوابای ما درست است. شما میتونین که در این قسمت دربارش معلوماتای بیشتر را بخوانین. Le cycliste est un usager vulnérable. Oui, réponse A. Non, réponse B. Sa zone d'incertitude se situe devant lui, réponse C. Sur les côtés, réponse D. دوستا در قسمت گفته شده میگه بایسکل راناک است یک استفاده کننده خطرآمیز است. بله، زمانی که بایسکل را میرانه میگه ساحه خطر از او در کدام طرفش است؟ دوان لوی در پیش رویش یا سغل کوته در پهلویش، در دو طرفش با خطر مواجه می باشه. میریم با سوال بعدی. Le risque d'accident mortel peut être multiplié par 14 si j'associe l'alcool aux médicaments. Oui, réponse A. Non, réponse B. À la drogue. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا در قسمت سوال بعدی این است که میگه امکان اکسیدنت یا امکان تصادف موترها 14 برابر شود در صورتی که ما و شما در دواهای ما الکل باشد و یا اینکه ما و شما درگ استفاده کنیم. درست است؟ پس درگ خود شما میفهمین که زیادتر کنبی می باشد. کنبی هم یک جمله یا لغت فرانسوی است که زیادتر مواد مخدره به زبان ما و شما میه. پس زمانی که شما الکل و مواد مخدر استفاده میکنین 14 برابر خطر اضافه میشود. Sur une route étroite et sinueuse, en complément des feux de route, je peux utiliser les feux de brouillard. Avant, réponse A. Arrière, réponse B. دوستا در قسمت این سوال از ما شما خواسته شده، گفته اگر سرک خرد تاریک می باشد با وجودی که ما شما چراغای فول استفاده میکنیم میتونیم که چراغای غبار استفاده کنیم. بوغیا غبار میگه دوستا. غبار خودتان بهتر میفهمین. حالت را میگه که زیادتر
مثلا ابر پایین میشه یا دود وارمه باشه و ساحه دور دیده نمیتونین. پس حالا میگه شما بوغیا قوان استفاده میکنین یا عقیقه. پس شما همیشه از اوان یعنی از پوز موتر گروپای بوغیاقش استفاده کرده میتونین. باز هم شما در پست دریوری هستین، فکر کنید که درایو میکنین. در مسیر روان هستین، متوجه شید که چه سوار میکنین. En conduite, je regarde. Loin devant, réponse A. Sur les côtés, réponse B. Vers l'arrière, réponse C. Le plus fixement possible, réponse D. دوستا سوالی هست که میگه اون کاندویژ رگاخت زمانی که من درایو میکنم من باید ببینم به چی لوا دوان دورتر خود را به خیسه ایستک سغل کته بغل های خوده بغل های ما شما رو چه قسم میبینیم؟ البته در شیشه های ما شما میبینیم. درست است؟ بیم درست است. وغلقیق پشت سر خودم ببینیم. پشت سر خودم ما شما چه قسم میبینیم؟ در شیشه قد خویزق که در داخل موتر ماست. نه؟ سی لپلو فیکسی ما پوسیبل و یا ای که ما شما فقط فیکس یک قسمت ببینیم. دوستا باید داشته باشین چقدر جوابای ما که درست بوده میتواند اما قدر ما شما انتخاب میکنیم. پس در این سوال مثل که در گذشته ها با هم به شما گفتیم که چقدر امکاناتش که هست اما قدر ما شما انتخاب کردیم. پس هیچ وقت فیکس ما شما سعی نمیکنیم در دریوری. مطلب است که وقتی که شما درایو میکنین از هر زاویه متوجه دریوری تان میباشین. پس سه جواب ما درست تر است. یک قسمت معلومات بیشترش به شما داده شده میتونین بخونین. Je suis en conduite accompagnée. En cas de contrôle routier, je présente mon livret d'apprentissage. Oui, réponse A. Non, réponse B. Le permis de conduire de mon accompagnateur. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا میگم من در دوره یا در درس اکمپانیستم یا در دریوری که هستیم که مثلا کس همراه ما همراهی میکند. در صورت کنترل ترافیک ما پیش میکنم چی چیزها را mon livret d'apprentissage کتاب درس ما یا کتاب آموزش ما le permis de conduire de mon accompagnateur و جواز رانندگی استاد ما یا کسی که همراه خودت رانندگی میکنه. پس این دو چیز باید ما و شما پیش کنیم برای ترافیک زمانی که در دوره درس خواندن خود می باشیم. Ce voyant allumé en circulation indique une baisse de pression dans un ou plusieurs pneus. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je m'arrête en toute sécurité dès que possible. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا این اشاره را که شما میبینین تایر است نه؟ در داخلش یک اسکلامنیشن مارک یا ندایه است. پس ای به ما شما چی را نشان میده؟ میگه ای به ما نشان میدهد که یک تایر ما و یا چندین تایر ما هوایش کم است. همین قسم است. جواب ای درست است. Je m'arrête en toute sécurité dès que possible. پس ما شما سکیوریتی خود در دیده مطلب سکیوریتی ما به این معناست که در بین سرک جای در استاده نمیتونیم. مثلا میبینیم که در جای ساحه محفوظ در اونجا موتر خود توقف میکنیم و بعدا تایرهای خود چک میکنیم. پس جواب A و C درست است. Un enfant seul quelques minutes dans un véhicule garé au soleil risque de suffoquer. Oui, réponse A. Non, réponse B. یک طفل در داخل موتر که در افته و گراج شده باشد یا پارکینگ شده باشد امکان از این دارد که طفل در او خفک شود. خفک شما خودتان بهتر میفهمید یعنی تنفسش قید شود. پس جواب A درست است. Le correcteur électronique de trajectoire, ESC ou ESP, améliore le freinage, réponse A, améliore le contrôle de la trajectoire, réponse B, régule la vitesse, réponse C. درسته در قسمت با سوال شده میگه ESP یا
اس ای اس ای یا ای اس پی که هستک چی میکنه با ما شما؟ امیل یغلب خناش با ما شما برکای ما را پیش یعنی خوب میسازه. امیل یغلب کنترل دید خاجک توخ یا ای که مثلا کنترل موتر ما شما در روی سرک درست میسازه یا غیگله لبیتز. پس جواب بی درست تر استک. و سوال بعدی می رویم. دوستا باز هم داخل موتر هستیم، شما سفر داریم. Avec la vitesse, mon champ visuel s'élargit. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je m'insère. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا در قسمت سوال شده میگه زمانی که ما شما سرعت میگیریم ساحه دید ما بزرگ میشود یعنی کلان میشود. نه خیر، زمانی که ما شما سرعت میگیریم ساحه دید ما شما خردتر شده میرود. مثلا اگر موتر توقف می باشد ساحه دید ما شما 180 درجه است. پس زمانی که حرکت میکنیم هر چقدر سرعت میگیریم می خرد شده میره. پس جواب از این نیست. خب ژمنسخ ما میخوایم که داخل از این مسیرها داخل شویم. پس شما شیشه هایتان متوجه شوین موتر نیستک. پس ایره هم وی میگیریم. مطلب ای که جواب بی و سی درست است. ببینین با شما اینجا معلومات داده شده زمانی که سرعت شما 130 باشه ساحه دید شما چقدر درجه می باشه؟ 30 درجه. و زمانی که سرعت شما 100 باشه 45 درجه رو می بینین. پس به می مانسته که هر چقدر سرعتتان زیاد می شود ساحه دیدتان کمتر شده می رود. Ce camion transporte des matières dangereuses, réponse A, des produits dangereux pour l'environnement, réponse B, des produits radioactifs, réponse C. در این قسمت دوستا سوال شده میگه ای کمیون و یا ای تیلر یا ای تانکر مواد خطرناک انتقال میدهد. بله. des produits dangereux pour l'environnement مواد را انتقال میدهد که برای محیط زیست خطرناک است. شما این اشاره رو میبینین، همیشه متوجه اشاره ها باشین. یکی خود اینجا کد نوشته است. این کد که نوشته باشد مطلب از این است که مواد خطر است یا مواد سوزنده است. دوم اینجا شما میبینین عکس درخت است همراه یک ماهی. پس این را نشان میدهد که مواد خطر است یا مواد خطرناک است به خاطر محیط زیست. خب د پرودوی رادیواکتیو مواد رادیواکتیو است؟ نه خیر. جوابای ما A و B درست بوده. سوال بعدی می رویم. Lors du premier kilomètre, la consommation de carburant augmente d'environ 25%, réponse A, 50%, réponse B. در زمانی که ما شما موتر خدا روشن میکنیم و اول کیلومتر میرویم چند برابر تیل ما زیادتر مصرف میشود؟ 25% و یا 50%؟ 50% زیادتر تیل مصرف میشود. مطلب است که اگر در یک کیلومتر مثلا هر چقدر تیل که مصرف میشود او 50% اضافه میشود به این قسم. بله حالا با سوال بعدی می رویم. Je place le gilet jaune dans le coffre du véhicule. Réponse A. À portée de main dans l'habitacle. Réponse B. ببخشید دوستا یک مشکل تکنیکی واره ایجاد شده بود. در اینجا از پیش ما سوال شده میگه امو واسکتی که ما شما در زمان خطر و در زمان حادثه میپوشیم او را در کجا میگذاریم؟ در لکوفختی ویکول در داله موتر میگذاریم یا اپوختی دمه در لپیتکل و یا دمو تولبکس خورده که در پیش پای مسافر میباشد مقابل دریور. پس ما شما همیشه ای را دو میگذاریم. جواب بی درست است. Je circule de préférence avec les feux de position seuls. Réponse A. Tout feu éteint. Réponse B. Avec les feux de croisement. Réponse C. Avec les feux de route. Réponse D. با ترجیح بیشتر موتر میرانیم ما شما A. Avec les feux de position seul همراه گروپ های پوزیشن
tous les faux états que le groupe Hoggle avec le faux de croisement گروپ های دیم avec le faux de route یا گروپ های فول. دوستا همیشه من به شما فکر کنم که سوال تکراری خواهد باشه. هرگاه که کوچه اکلغه باشه یا غو اکلغه باشه، اکلغه مطلب است که روشن باشه. شما میبینین گروپ هاست سرک روشن است، پس ما شما همیشه با گروپ های دیم حرکت میکنیم. پس جواب سی درست است. Après le premier contrôle technique suite à l'achat du véhicule, le contrôle technique doit se faire tous les 2 ans, réponse A, 4 ans, réponse B. دوستا باز هم به ما شما یک سوال درباره کنترل تکنیک است گفته شده. میگه بعد از اینکه موتر خود ما و شما خریداری کردیم، بعد از او موتر خود را کنترل تکنیک در هر چند سال میکنیم. دوستا هرگاه موترتان جدید بیخی کاغذ پیچ که میخرین 4 سال بعد کنترل تکنیک میشود، بعدا باز 2 سال بعد میشود. پس اولی بخومی کنترل تکنیک خو مثلا شما کردین 4 سال بعد از او با 2 سال بعد دیگه کنترل تکنیک میکنین. بعد جواب بی درست است. Je peux tourner à gauche. Oui, réponse A. Non, réponse B. دوستا در این قسمت از ما شما سوال شده که آیا ما میتوانم به طرف چپ دور بخورم؟ متوجه باشین شما در پلو ادوات قرار دارین، یعنی در جای قرار دارین که فقط شما مستقیم رفته میتونین. شما متوجه از این فلش یا از این وکتور شوین در پوز موتر که است، این صرف مستقیم است، پس شما نمیتونین که دور بخورین به طرف چپ. جواب بی درست است. میریم به سوال بعدی. Mon véhicule est recouvert de neige. Je dégivre uniquement le pare-brise avant. Oui, réponse A. Non, réponse B. J'enlève la neige présente sur le toit. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا در این قسمت سوال شده گفته شده که موتر مکمل با برف پت است. Je dégivre uniquement le pare-brise avant. من فقط از شیشه پیشروی برف پس میکنم. نه خیر. J'enlève la neige présente sur le toit. کدام برفی که بالای چتش قرار داره کلش پس میکنم. بله همین قسم است. جواب بی و سی درست تر است. میریم به سوال بعدی. Sur la banquette arrière, je n'installe pas le passager le plus grand au milieu. Pour qu'il ait plus de place, réponse A. Pour ne pas masquer ma visibilité, réponse B. Pour qu'il soit bien installé, réponse C. دوستا در سیت پشت سر کدام مسافر ما که کلانتر باشد او را در بین نمیشانیم. با چی خاطر؟ A. Pour qu'il ait plus de place. به خاطر که اینجا زیاد جای نیست. Pour que ne pas masquer ma visibility. به خاطر از اینکه دید ما را بر نکنه یا دم روی دید ما نگیره. Pour qu'il soit bien installé. به خاطر از اینکه او درست بشینه. دوستا به خاطر که او عمود دید ما و شما را بند نکنه، به خاطر که ما شما در قطع ویزاق یا در آینه داخلی موتر پشت سر موتر را میبینیم. پس جواب بی درست است. به خاطر از اینکه شیشه دمروش گرفته نشد، ما شما کدام مسافر ما که قدرش بلند باشه و یا بزرگ باشه او را در یک بغل مطلبی که در نزدیک دروازه میشانیم. باز هم دوستا درباره امنیت روی سرک سوال داخل موتر هستین، متوجه باشین. La distance de sécurité avec la camionnette devant moi est suffisante. Réponse A. Est insuffisante. Réponse B. Je ralentis. Réponse C. Je maintiens l'allure. Réponse D. دوستا سرعت اینجا قدر تیز نیست که از ما شما سوال شده که میگه فاصله امنیتی ما با موتر پیشنگه درست است و یا خیر. A. سوفیزان کافی است. B. انسفیزان مثلا کافی نیست. ژ غلانتی سرعت کم میکنم. ژ منتین لوغ و یا دمی سرعت خود میروم. پس باید داشته باشین دوستا این یک
خی یا اینی یک خط سفید که 39 متر است و اینی بین از این سفید تا به این سفید 13 متر است. پس 13 و 39 50 چند متر میآید؟ 52 فکر میکنم که میآید. پس فاصله ما و شما برابر است. پس این از سوفیزان میگیریم، یعنی کافی است. با صورت خود ادامه میدیم، میبینیم جوابای ما درست است یا خیر. بله جوابا درست است. میریم به سوال بعدی. À cette intersection, je pourrais faire demi-tour. Oui, réponse A. Non, réponse B. دوستا در کدام انترسکسیون و یا در کدام چاره‌ای که دادم روی ما شما میایه میگه دیمی توغ میتونم یا نه. دیمی توغ مطلبش است که پس دور بخوریم در سرک مقابل یا سرک مخالف. بله ما شما میتوانیم. جواب A درست است. دوستا همیشه باید داشته باشین که هرگاه این قسم اشاره که باشد از پیش شما اگر دیمی توغ میشه، دیمی توغ مطلبش است که پس روی موتر تا دور میدی. پس شما میتوانید این کار انجام بدین. Le levier de vitesse est en position R. Je peux avancer, réponse A. Reculer, réponse B. دوستا در این قسم سوال شده، گفته شده که گیر ما و شما در آر است. ببخشید بله در آر است. من میتوانم چی میتوانم؟ اوانسی پیشوی رفته میتونم یا ریکلی پشت سر رفته میتونم. پس دوستا شما کسایی که موترهای اتومات درایو کردین، آر که هستک مانایش ریورس هستک. پس حالا خودتون بگوین که ریورس میه یا پیش روی میروه. ریورس به چی میگه؟ ریکوله، یعنی در عقب رفتن. پس شما موترتان عقب رفته میتواند. باز هم یک سوال است که شما در حالت موترونی هستید. Je maintiens mon allure. Oui, réponse A. Non, réponse B. J'utilise mon avertisseur sonore. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا در این قسمت گفتم که شما داخل موتر هستین، فکر کنین که عملی امی کار امیال انجام داده برین. به او خاطر همیشه به شما من میگم که داخل موتر هستین. این موتر در طرف راستتون که استاده است امکان داره که دریور تا شوه، امکان داره کسی از پیشروی ازی تیر شوه. پس از شما سوال شده که میگه من با رفتار خود ادامه میدهم؟ نه خیر، ادامه نمیدی. j'utilise mon avertisseur sonore. من هارن میکنم. دوستا باید داشته باشین که هارن ما شما تا که بسیار ضروری و مجبور نباشیم نمیکنیم. جواب دان درست بود. معلومات بیشتر شما میتونین در این قسمت بخونین. Je risque d'être surpris par des piétons sur la chaussée. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je ralentis, réponse C. Je maintiens mon allure, réponse D. دوستا در قسم سوال شده میگه امکان دارد ببخشید خطر از این قرار دارد که من همراه پیاده رو ناگهان بر بخورم و یا خیر. دوستا شما میبینین که بس توقف کرده. امکان داره کسی در عجله تا شوه سرک عبور کنه و یا امکانات زیادش وجود داره. پس حال شما چی میکنین در این حالت؟ میگه آیا خطر وجود دارد و یا نه؟ بله خطر خود وجود داره. بی نه، بی درست نیست. سی جغلانتی سرعت خود کم میکنم. دی جمانتیان لوق و یا به سرعت خود میروم. پس شما سرعت تان کم میکنین. دوستا باید داشته باشین هرگاه که بس مسافر تا میکنه و یا خم مسافر تا میکنه در او وقت مردم بسیار در عجله از مو اراده تا میشه و طرف وظیفه خود امکان داره کسی راندیو داشته باشه، کسی به وظیفه برود و خطا باشد یا ناوقت باشد. پس در این صورت شما سرعتتان کم میکنید و خاطر که کسی اگر در عجله عبور کنه تا سرک میزنینش با موتر. پس بهتر همین است که شما سرعت کم داشته باشید. پس اینجا معلومات بیشترش به شما داده شده. میرویم به سوال بعدی. L'étiquette énergie est obligatoire pour les véhicules neufs exposés à la vente. Oui, réponse A. Non, réponse B. دوستا سوال شده که لیبل انرژی فرضی است به خاطر موترهای نو در زمان فروش. بله
قسمی که قبلا هم به شما گفته بودم تکت انرژی که از تک رده بندی شده از A تا E را. اگر این تکت انرژی تان از A تا C باشد موترتان بهتر است، تیل کم مصرف میکنه و دود هم کم میکنه. پس در زمان خرید همیشه به او توجه داشته باشین اگر موتر جدید خریداری میکنین. ببینین معلومات بیشترش به شما به طرف راست داده. Mon passager peut s'installer de cette façon s'il a attaché sa ceinture. Oui, réponse A. Non, réponse B. Sans ceinture si je roule à faible allure. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا سوالی شده که مسافر ما به این طریقه یا به این شیوه نشسته میتواند که کمربند خود را بسته کرده باشد. نه خیر. سان سنتور سی جو رول فیبل الیور. بدون کمربند اگر ما سرعت ما هم باشه. دوستا کمربند باشه نباشه اول خب به کمربند اجازه نیست. اگر کمربند هم باشه به این قسم اینجا مسافر اجازه ندارد که بشینه. پس مطلبی است که در وطن ما شما خوب وطندارای ما شما خدا یارشان هر قسم میشینه، ولی اینجا قوانین نیست که به این قسم در موتر بشینیم ما شما. جوابای خدا نبی بینیم. بله درست است. میریم به سوال بعدی. De nuit, pour éviter d'être ébloui par un usager croisé, je regarde. Loin devant moi, réponse A. La ligne de rive à gauche, réponse B. La ligne de rive à droite, réponse C. در شب به خاطر از اینکه چشم ما می سوزد توسط چراغ مقابل، میگه حال ما به کجا میبینم؟ لوا دوان ما دور خودم میبینم. لولین دقیق و گوش ای کدام خط سفیدی که در طرف چپ ماست به ای ببینم. لولین دقیق و دغات و یا ای خط سفید که در طرف راست ماست. پس ما شما همیشه در طرف راست ما کدام خط سفید که از ایره میبینیم، ای دست چپ نمیبینیم. Devant le panneau, je suis autorisé à m'arrêter, réponse A, à stationner, réponse B. Pendant 1 kilomètre après le panneau, il est interdit de s'arrêter, réponse C, de stationner, réponse D. دوستا سوال شده میگه دوان لپانو je suis autorisé. در پیشروی از این اشاره ما اجازه دارم و یا صلاحیت دارم مقطع مستاسیونه توقف کنم و یا پارکینگ کنم. دوستا بعضی اوقات یاد داشته باشین اگر کدام جواب هم درست نمی باشد امت اعلام بتینش. مطلب است که سلکت نکنین، انتخاب نکنین. پس هر دوی از این صحیح نیست، امت اعلامش میدیم ما. در جز دوم سوال میایم پانتون 1 کیلومتر après le panneau il est interdit. بعد از 1 کیلومتر یا در جریان 1 کیلومتر ببخشین در جریان 1 کیلومتر چی معنی است؟ ساعت استاسیونه که توقف کنین و یا ای که پارک کنین. دوستا هر زمانی که یک خط باشه معناش استاسیون ماست. اگر این قسم چلی پاور باشه معناش کی است که نه استاسیونه میتونین، نه قطع، نه توقف میتونین و نه پارکینگ میتونین. استاسیونه معناش پارکینگ کردن، قطع معنی توقف کردن. پس A, B و C درست نیست. تنها D جواب ما درست در این سوال. Ce camion transporte des produits alimentaires, réponse A, des matières dangereuses, réponse B, des matières inflammables, réponse C, des matières corrosives, réponse D. باز هم دوستا مثل قبلا به شما گفته بودم زمانی که در عقب این قسم یک تانکر قرار میگیرین همه چیز در او ذکر میکنه. سعی کنین شما اول این اشاره سرخ سیکنجه که موسم است بالایش میبینین علامه آتش است. این چی نشان میده؟ آتش به ما نشان میده. در پالوش ببینین هم درخت است هم عکس ماهی است. در این قسم مقابلش ببینین اینجا 33 این قسم یک عدد نوشته است که این کد است. پس هرگاه که در پشت یک موتر این چیزا رو میبینین معنیش است که مواد خطرناک است، مواد سوزنده است. پس جواب ای گفته شده که لپخودی الیمنتر آیا این مواد خوراک است؟ نه خیر. دی ماتیر دانجروز مواد خطرناک است؟ بله.
د ماتیغ انفلامابل مواد سوزنده است؟ بله. د ماتیغ کوغزیف آیا مواد خوراکی است؟ نه خیر. پس جواب B و C درست است. Conduire avec un téléphone portable tenu en main est autorisé, réponse A, est dangereux, réponse B. Un kit main libre fixé à l'oreille est dangereux, réponse C, est autorisé, réponse D. دوستا دریوری همراه تلفن که در دستت باشه یا در دست بگیری میگه چی است؟ اتوریزه جواز دارین، ات دانجرو و یا خطرناک است. خطرناک است دوستا. آن کیت ملیبر فیکسی اوغای مطلبش ایست که گوشکی داشته باشین. چی استک؟ دانجرو استک و یا اتوریزه استک. ای هم خطرناک استک. پس مطلبی است که در زمان درایو و یا رانندگی شما از تلفن استفاده نکنین. Le risque de somnolence est particulièrement important entre 2h et 5h du matin, réponse A. Entre 10h et midi, réponse B. Entre 14h et 16h, réponse C. دوستا خطر خوابالودگی مشخصا مهم است در کدام زمان؟ A. اون خود 2 مطلب از 2 بجه تا 5 بجه صبح. مطلب صبح یعنی به ایسته که پیش از نماز صبح. بله. در زمان خواب بسیار فشارش زیاد می باشد. اون خود 10 میدی از 10 تا 12 بجه نخیر. اون خود 14 از 14 بجه تا 16 بجه. مطلبی که از 2 بجه تا 4 بجه بعد از ظهر. بله در این وقت هم زمانی که ما و شما غذا میخوریم گرنگ میشیم و سر ما و شما خستگی زیاد میآید. پس جواب A و C درست است. سوال بعدی میرویم. J'ai heurté un trottoir. Je vérifie l'état du pneu concerné. Oui. Réponse A. Non. Réponse B. Je change le pneu en l'absence de dégâts visibles. Oui. Réponse C. Non. Réponse D. دوستا گفته شده که j'ai heurté un trottoir. ما در یک پیاده رو تکر وارد کردم. مطلبش است که یعنی تایرم با پیاده رو برخورد کرد. Je vérifie l'état de pneu concerné. کدام تایری که مربوط از امو برخورد با پیاده رو شده او را چک میکنم و یا خیر؟ بله باید او را چک کنین که آیا تایر ما چه قسم شده. Je change le pneu en absence de dégâts visibles. زمان میگم ما تایر خود تبدیل میکنم اگر زخمی نباشد یا مثلا کدام کندگی را در او نبینم. پس شما که ببینین که تایرتان زخمی نشده، تایرتان کنده نشده، دیگه چرا او تبدیل کنین؟ پس جواب ازی دیس. زمانی که تایرتان در یک چیز برخورد میکنه و پاره نمیشه مطلبی است که تایرتان درست از غرض نگیرینشه. J'augmente la distance de sécurité. Si la visibilité est mauvaise, réponse A. Si je suis fatigué, réponse B. Si la vitesse est réduite, réponse C. Si la signalisation l'impose, réponse D. دوستا باز هم گفته شده درباره فاصله امنیتی. A. Si la visibility est mauvaise. اگر دید ما و شما خراب باشد. B. Si je suis fatigué. اگر من خسته باشم. C. Si la vitesse est réduite. اگر سرعت کم باشه. D. Si la signalisation l'impose. و یا اگر کدام تابلوها به ما شما بگوید. دوستا ما شما در اینجا انتخاب که میکنیم امیز که اگر دیده نتوانیم صحیح، اگر خسته باشیم و اگر در تابلوها به ما شما توصیه شده باشد که سرعتتان کم کنین و یا فاصله امنیتیتان اضافه کنین. پس سه جواب ما شما درست است که A, B و D. باز هم دوستان میرویم به سوال بعدی. Je peux dépasser un cycliste, réponse A. Une motocyclette avec sidecar, réponse B.
Une voiture, réponse C. Un camion, réponse D. دوستا در این قسم سوال شده گفته شده که من میتونم سبقت کنم از کی. اول شما خود متوجه شوین در اینجا در این اشاره اول من به شما این را بزرگ میسازم. ببینین در این قسمت این کدام اشاره دایروی که است با سرخ علامه است که یک موتر سیاس یکیش سرخ است. معنای از این را میده که شما دیپس و یا سبقت نمیتوانین. خلاصه یک گپ. دوم دیگه شما این سرک میبینین که در بینش این خط سفید ادامه دار است. پس شما دوم از این الهام میگیرین که در این سرک شما دیپس یا سبقت کرده نمیتونین. حال از شما سوالی شده که من از چی سبقت میتونم؟ از سیکلیست، از یک بایسکل ران، un motorcycliste avec la sidecar, en voiture, un camion. فقط شما میتونین که از یک بایسکل ران سبقت کنین. تمام. میریم به سوال بعدی. Je dois tourner à droite. Oui. Réponse A. Non. Réponse B. Allumer le clignotant immédiatement. Oui. Réponse C. Non. Réponse D. باز هم مثل قبلا به شما گفته بودم که هرگاه که شما این اشاره سرخ میبینین اشاره سرخ میبینین که در بینش یک منفی میباشه. این رو مکانیکی یاد بگیرین که شما در اون ساحه داخل شده نمیتونین. پس حالا با شما میگه که je dois tourner à droite. من باید که به طرف راست دور بخورم. بله همین قسم است. باز هم در جزء دوم گفته شده allumer le clignotant immédiatement. باید ممو کلینوتان یا اشاره خود عاجلیک روشن کنین که به طرف راست دور میخورم. اگر اشاره تان روشن نکنین سر شما یک جریمه میاد دوستا. پس جواب A و C درست است. Les parkings relais permettent de réduire la pollution. Oui, réponse A. Non, réponse B. De gagner du temps aux heures de pointe. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا گفته شده که پارکینگ ها که هستک réduire la pollution. زمانی که شما پارکینگ میکنین و شما میروین پولوسیون و یا امی که آلودگی را کم میکنه. پس این خوب بهتر میفهمین که چقدر موتر کم بگرده اما قد دود کم میباشه اما آلودگی کم میباشه. در جزء دوم گفته شده گانیه دی تام aux heures de pointe. مثلا وقت شما به دست میارین در حالت شلوغ و یا بیروبار. زمانی که بیروبار میباشه بهتر میفهمین که جای پارکینگ پیدا کردن مشکل میباشه. وقتتان از دست میتین. امکان داره شما راندیو داشته باشین، امکان داره به وظیفه بروین. به مثل ازی بسیار نمونه های دیگر مثلا میباشه. پس شما وقتتان به دست میارین. پس بهترین جوابای ما شما چیست؟ A و C. میرویم به سوال بعدی. Durant le permis probatoire, j'ai commis une infraction entraînant un retrait de 3 points. Je suis obligé de suivre un stage de sensibilisation à la sécurité routière. Oui, réponse A. Non, réponse B. دوستا گفته شده که در زمان پرمی پروباتوار زمان را میگه که شما پوینتتان در روی جواز رانندگیتان 6 میباشه. 6 پوینت داشته میباشین. در این مدت زمان میگه شما اگر 3 پوینت از دست میدین شما مجبور هستین که یک درس حساسیت امنیتی سرک و یا جاده ها را بخونین. بله مطلبی است که اگر شما 3 پوینت تان کم می باشه مطلبی است که از 6 پوینت 3 پوینت داشته می باشین 3 پوینت تان نمی باشه. شما باید یک استاژ کنین تا که 3 پوینت دیگه تان را به دست بیارین. معلومات بیشتر شما در اینجا خوانده میتونین. ویدیو را پاس کنین، معلومات دقیق بخونین کسی که شایقین خواندنش هسته. Dans le poste de conduite, je vois tout ce qui se situe devant mon véhicule. Oui, réponse A. Non, réponse B. Derrière mon véhicule. Oui, réponse C. Non, réponse D. در حالت دریوری میگم
همه چیز را میبینم چیزی که واقع میشه در مقابل موترم یا در پیش روی موترم. پس زمانی که شما دریور میباشین خب واضح است که شما در روی موترتان بررسی میگیرین و هر چیزی که واقع میشه همیشه میبینین. دقیق منویه که در پشت سر موترم. پس دوستا شما نمیتونین که مکمل همه چیزی که در عقب موتر شما رخ میده و یا صورت میگیره شما ببینین. جواب دی درست است. پس جوابای ما به صورت کل A و D صحیح است. Je reste dans cette voie. Réponse A. Je me place immédiatement sur la file de gauche. Réponse B. باز هم دوستا سوال قبلا واره گفتم که یک غتخیسم است. غتخیسم مطلبش است که سرک یک دانه از بین میره از طرف راست. گفته شده که je reste dans cette voie دمی را می باشم و یا je me place immédiatement sur la file de gauche و یا آجیل یک در طرف چپ خود انتقال میتم. دوستا شما چند متر سعی کنین در پایینش نوشته است که 400 متر داریم. 400 متر مطلبی است که تقریبا نیم کیلومتر میاد. نیم کیلومتر شما میتونین که باز اشاره تان روشن کنین به مسیر چپ خود انتقال بدین. پس جواب ما شما ای است که je reste dans cette voie دمی را قرار داشته می باشین و باز اشاره تان روشن کنین، موترتان کم ذره سرعتش کم کنین که فاصله امنیتیتون با این موتر دورتر شود باز داخل از این مسیر شوید. اگر امیال شما عاجل یک به این مسیر خود پرتین فاصله امنیتیتون کم می باشه، امکان تصادف و یا تصادم است. پس جواب ای ما درست است. شما میتونید معلومات بیشترش باز هم در این بغل بخوانید. میریم به سوال بعدی دوستا. Un tramway est toujours prioritaire dans les zones de rencontre. Oui, réponse A. Non, réponse B. Dans les aires piétonnes. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا سوال درباره تخم است. میگه یک تخم همیشه حق اولیت دارد. در زون دقیق کنتر در جایی که با مردم شما روبروی میشوید. زون قیکنت جای را میگوید که در اونجا موتر میباشد، پیاده رو میباشد، بایسکل ران میباشد، همه میباشد. دوستا باید داشته باشین واحد ترین ترانسپورت که حق اولیت دارد بالای پیاده رو بالای همه چیز او تخموی است. پس در زون قیکنت و در زون پیاده رو هم حق اولیت دارد. سلام. میریم به سوال بعدی. Le panneau signale un passage pour piétons. Oui, réponse A. Non, réponse B. در این قسمت سوال شده که امی پانو و یا امی تابلو با ما شما یک جای عبور پیاده رو نشان میده. پس من این تصویر به شما بزرگ میسازم که همزره ببینین این چی رو به ما شما نشان میده. این به ما شما نشان میده که من ای پیاده رو است. دوستا به می خاطر همیشه در یاد داشته باشین وقتی که شما در ریل سیچویشن یا در ریل حالت در حالت واقعی میرین امتحان میتین با سوالا روبروی میشین عکس همیشه بزرگ کنین، توجه کنین، خوب سعی بخوانین که چی مطلبش است. پس این سعی کنین ای پانو و یا ای اشاره یا ای تابلو به خاطر از این نیست که از اینجا کسی پیاده عبور کنه. پس چی گفته؟ Le panneau signale un passage pour piétons. میگه ای یک چیز نشان میده، یک جای پیاده رو نشان میده. نه خیر، جواب از این درست نیست. پس جوابای ما در آخر رسید. ای ترینینگ ما و یا ای اکسرسایز ما. دوستا برای کومنت، پیشنهاد، انتقاد شما منتظر می باشیم و به یاد نبرین که اگر در امتحانتان شما 5 سوال اشتباه میکنین فکرتون در 35 سوال شما میتونید که برمیتون 2 فرمت دست بیارین. دیگه به خدای مهربان میسپارمتانه.